از روغن پایانی. غذای تعدیق بسیار خوشمزه و ترش داره. اینم از غذای جدید باغ رستوران روز به اسم پرده پیلاو که یه غذای 10 نفر است. یه دونه سردست داره، یه دونه ماهیچه داره و 2 تا گردن. به اندازه کافی هم برای شوشه است. اینم از آلاچیقای طبقه بالای رستوران روز که کلی آلاچیق قشنگ با ویو خیلی جذاب رودخونه دارن.